دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. تو این ویدیو میخوام درباره انواع داروهایی که در درمان بیماران دیابتی استفاده میشه صحبت کنم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. تنوع این داروها امروز خیلی زیاد شده و داروهای ترکیبی زیادی هم وارد بازار شدن و هر دارویی هم با برندهای مختلف وارد بازار شده. چیزی که مسلم هست تجویز این داروها با پزشک معالج، ولی خوبه که بیمارا اطلاعات کافی درباره داروهاشون داشته باشه. بیمارا باید اسم دارو رو بدونن، دوز دقیق دارو و روش مصرف صحیحشون رو بدونن و با خطرات احتمالی و هشدارهای دارو آشنا باشن. اگه بیمارا اطلاعات خوبی در مورد داروهاشون داشته باشن، خیلی به نفع سلامتی اونهاست، چون به بهترین وجه از مزایای دارو استفاده میکنن و مواظب خطرات احتمالی اون هست. اینکه بعضی بیمارا فقط به رنگ دارو اکتفا میکنن کافی نیست. اولین دارویی که میخوام اشاره کنم داروی متفورمین هست. این دارو بعد از انسولین قدیمی ترین دارویی هست که برای درمان دیابت استفاده میشه، شاید نزدیک 50 سال. علاوه بر درمان دیابت، در پیشگیری از دیابت در بیماران پیش دیابتی هم موثر. هم میتونه قند ناشتا رو کم کنه، هم قند پس از غذا رو کم میکنه. کمترین ریسک کاهش قند رو در بین داروهای خوراکی دیابت داره. ریسک بیماری‌های قلبی و تنگی عروق قلبی رو هم کم میکنه. اگه قصد شروع دارو برای بیمار داشته باشیم، برای مریض بهتره این دارو همراه با یک داروی دیگه تجویز کنیم. اگه قصد زیاد کردن دوز دارو داشته باشیم، باید هر 2 تا 3 هفته یک بار دوزش رو زیاد کنیم. کارش اینه که تولید قند رو در کبد کم میکنه و ورود قندها رو به سلول تسهیل میکنه. میتونه 2 تا 3 کیلو از وزن دیابتی ها رو کم کنه که البته زمان لازمه که همین 2 تا 3 کیلو هم کم بشه. باعث بهبود وضعیت چربی بیمار میشه. در کبد چرب هم مصرف داره. در پرمویی زنانه و در تخمدان پولیکیستیک هم مصرف داره و باعث بهبود خونریزی رحمی میشه. در ناباروری و در مقاومت به داروی کلومیفن هم مصرف داره. هم باعث تخمک گذاری میشه، هم باعث سیکل منظم قاعدگی. اگه بخوایم دارو رو شروع کنیم، همونطور که گفتم برای بیمار متفورمین گزینه خوبیه، چون داروی مؤثر و ارزونیه و عوارض شناخته شده ای داره. در مواردی که کمتر از 5 سال از دیابت بیمار گذشته، این دارو بیشتر مفید. در بیماران دیابتی که چاق هستن میتونه گزینه خوبی باشه. متفورمین فرم آهسته رایش هم داره که عوارض گوارشیش کمتره. از نظر عوارض میتونه باعث اسهال، بی اشتهایی، کمبود ویتامین B12، طعم فلزی در دهان و اسیدوز لاکتیک بشه که معمولا این عوارض نادر. دسته دوم داروهایی که میخوام معرفی کنم گروه خانواده سولفونیلوره ها هست که از داروهای معروفش داروی گلیبنکراماید و گلیکرازید هست. این داروها هم خیلی قدیمی هستن و اکثریت اینها دیگه استفاده نمیشه. دیابتی‌های قدیمی ما هنوز دارن از گلیبنکراماید استفاده میکنن. خیلی از بیمارها به این داروها عادت کردن، ولی اگه بخوایم از این دسته داروها برای بیمار شروع کنیم، دیگه از اینا برای بیمار نمی‌نویسیم. مگه فرم‌های آهسته رهش اینها مثل دیابزید که آهسته رهش گلیکرازیده و یا دیامیکرون که اونم آهسته رهش گلیکرازید هست. قرص‌های ترکیبی متفورمین و گلیبنکراماید هم هست توی بازار به نام گلوکووان. این دسته داروها از دور مصرف خارج شدن برای اینکه قدرت کمی دارن، عوارض زیاد دارن. عوارضشون هم کاهش قند خون یا هایپوگلیسمیه و اضافه وزن و همینطور تداخل زیادی با داروهای دیگه دارن. از نظر مکانیسم اثر محرک ترشح انسولین هستن. کلورپروپامید طولانی ترین اثر رو داره و نتاگلیناید کمترین طول اثر رو داره. یه اشکال دیگه اینها اینه که پس از چند سال به اینها تحمل پیدا میشه، چون سلول تولید کننده انسولینی دیگه وجود نداره که اینا بخوان روش اثر بکنن. همونطوری که گفتم این داروها تداخل‌های زیادی با بقیه داروها دارن، با داروهایی مثل وارفارین، کتوکونازول و آسپرین. اینها رو باید با فاصله کمی از غذا خورد. یه مشکل عمده اینها خطر هایپوگلیسمی اینهاست که مخصوصا در بیماران سن بالا ایجاد مشکل میکنه و اگه اتفاق بیفته بیمار باید حداقل 48 ساعت در بیمارستان بستری و تحت نظر باشه. مصرف اینها در نارسایی کبدی و کلیوی قابل توجه توصیه نمیشه.
یه دسته دیگه دارویی داریم که داروهای پیوگلیتازون و روزیگلیتازون در این دسته هستن. کارشون هم اینه که تولید قند در کبد رو کم میکنن، مقاومت به انسولین رو کم میکنن، مصرف قند رو زیاد میکنن در سطح سلول ها، حساسیت به انسولین رو زیاد میکنن و اثر خوبی روی چربی های خون داره. اینها خطر مختصر شکستگی استخوان، خطر مختصر ادم ماکولای چشم و باز هم خطر کمی از نظر سکته های قلبی دارن و باعث افت هموگلوبین میشن. اینا هم قند ناشتا رو کم میکنن و هم قند پس از غذا. مصرف دیگه اینها در تخمدان پولیکیستیک. این داروها طی چند هفته تا چند ماه قند رو کم میکنن. این داروها برای پیشگیری از دیابت در افراد در معرض خطر هم خوبه. در بیماری فعال کبدی از این داروها نباید استفاده بشه و در بیماران دارای نارسایی کلیه تنظیم دوز لازم نیست. در کسانی که نارسایی قلبی دارن این دارو باید با احتیاط تجویز بشه. قرص‌های روزیگلیتازون در ایران وجود داره. داروی پروملینتاید از دسته دیگه داروهای دیابته که اشتها رو کم میکنه و باعث آهسته کردن تخلیه معده و کاهش گلوکاگون میشه که نتیجه این تغییرات کاهش قند خون. داروی پروملینتاید به صورت زیرپوستی تزریق میشه و به سرعت هم جذب میشه. اگه با انسولین تجویز میشه باید دوز انسولین کم بشه. شایع ترین عارضه اون تهوع استفراغه. حسنش اینه که از نوسانات شدید قند در ارتباط با غذا جلوگیری میکنه. معمولا با انسولین تزریق میشه و قند پس از غذا رو کم میکنه و هموگلوبین 3 ماهه رو به خوبی کم میکنه. در نارسایی کلیه نیاز به تنظیم دوز نداره. انتخاب صحیح بیمار خیلی مهمه و در مواقعی که از انسولین جواب نمیگیریم این دارو رو به رژیم انسولین اضافه میکنیم. در کسانی که قند 3 ماهه بالا 9% دارن این دارو تجویز نمیشه. در کسانی که هایپوگلیسمی مکرر دارن یعنی کاهش قند خون مکرر دارن و در بچه‌ها و کسانی که مشکل گوارشی دارن پروملینتاید تجویز نمیشه. این دارو دقیقاً قبل از وعده غذایی باید تزریق بشه. باعث کاهش مختصری در قند 3 ماهه میشه. اگه این دارو رو میدیم باید دوز انسولین پیش از وعده غذایی بیمار رو کم کنیم. دسته دیگه داروهای دیابت گروهی هستن که داروهای اکسنتاید و لیراگلوتاید و ویکتوزا در این گروه هستن. اینا روی هورمون‌های خاصی اثر دارن که من حالا اسمشون نمیارم که در نهایت باعث کاهش قند میشن. اینا به صورت تزریقی باید استفاده بشن. این داروها یا به صورت تکی استفاده میشن و یا به صورت همراه با متفورمین و یا گروه سولفونئورها و یا گروه تیازوگلیتازون ها. این دارو نباید با انسولین استفاده کنیم چون خطر هایپوگلیسمی شدید داره. این دارو میتونه قند 3 ماهه رو بین 1/10 تا نیم کم کنه. دسته دیگه داروهای دیابت گروهی هستن که داروهای ویداگلیپتین، سکساگلیپتین، سیتاگلیپتین در اون قرار داره که مهمترینش و اون چیزی که بیشتر در جامعه ایران مصرف داره سیتاگلیپتین هست. این داروها مهار کننده هورمونی به اسم GLP-1 هستن که همین GLP-1 اثر مفیدی روی متابولیسم قند. قرص‌های این دارو با برندهای مختلف در دوزهای 25 50 و 100 میلی گرمی وجود داره. خطر هایپوگلیسمی با سیتاگلیپتین وجود نداره و افزایش وزن نمیده. در نارسایی شدید کلیه این دارو تجویز نمیشه ولی در موارد خفیف و متوسط منع تجویز نداره. در نارسایی قلبی و نارسایی کبدی باید با احتیاط تجویز بشه. با انسولین سیتاگلیپتین رو تجویز نمی کنیم چون خطر هایپوگلیسمی داره و در کسانی که سابقه آنژیو ادم و حساسیت به دارو و درد مفاصل دارند دارو تجویز نمیشه. گروه بعدی داروهای دیابت خانواده آلفا گلوکوزیدازه که داروهای آکاربوز و میگدیتول در این گروه که آکاربوز معروفتر هست. آکاربوز تنها داروی خوراکیه که در دیابت نوع 1 استفاده میشه. کارش اینه که آنزیمی که قندهای کمپلکس رو به قندهای ساده تبدیل میکنه مهار میکنه. بیشتر برای کم کردن قند پس از غذا هست. هیچ اثری روی قند 3 ماهه نداره.
در نارسایی کلیه و کراتین های بالای 2 تجویز نمیشه. باید درست قبل از غذا استفاده بشه. در پیشگیری از دیابت در پیش دیابتی ها هم داروی مفیدی هست. یه مشکل استفاده از این دارو عوارض زیاد گوارشی اون هست، مثل نفخ و دلدرد. در بیماران IBS یا کسانی که بیماری روده تحریک پذیر دارن بهتر تجویز نشه. خانواده دیگه ای در داروهای دیابت هستن که جدیدن و به نام گروه SLGT2 معروف شده و داروی معروف امپاگلیفلوزین هم جز همین دسته است. اینا کارشون اینه که باعث دفع قند از کلیه ها میشن و جذب قند رو در کلیه ها مهار میکنن. اثر این دارو کاملا مستقل از انسولینه و هیچ ربطی به انسولین و حساسیت انسولین و ترشح اون نداره. تجربه بالینی با این دارو فعلا زیاد نیست. یه مشکلی که با این دارو دیده شده اینه که چون قند ادرار زیاد شده، عفونت‌های ادراری و واژینال هم زیاد شده. داروی دیگه این گروه که نسبتاً اونم معروفه به اسم کاناگلیفلوزین هست. یه حسن این گروه داروها اینه که اثر محافظت کننده خوبی روی قلب دیابتی ها دارن. میدونیم که یکی از علل مهم مرگ و میر بیمار دیابتی سکته‌های قلبی و نارسایی قلبیه و این دارو نشون داده که تونسته از این نظر مفید باشه. این دارو سطح قند رو زیاد کم نمیکنه و سطح قند 3 ماهه رو هم در حد 0.7 تا 1.1 کم میکنه. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنین تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیره. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.